سلام دوستای گل، امید منم جاری صحتمند و سلامت باشین. دیگه امروز 29 دسامبر است و امشب 10,000 تن کویته بارش بوده تا صبح. دیگه نم بارش مبارک، بسیار بارش خوب بارش بوده، بسیار خوب موسم است امروز. دیگه خواستم برایشون ریکارد کنم و شما هم از این آب و هوا یا از موسم کسا لطف بال کنید. یک مشکل دیگه ای است که بعد از بارشا بله رودای هزارچاون آب بندیش میشه و روی دروی خودیار شما منجمین کنید که از اینجا گرفته پای طرف رود آب جمع میشه. دیگه این دفعه خو قادر نایل صاحب بسیار کارای چیکداری را یعنی ترقیاتی کام زیاد کده الحمدلله. رای دیگه که اگه حکومت با درخواست میکنین که میرودا را لیول کده باز پخته کنه یا بلش کم زیادتر کار کنه کمیاب و غیره بند نشنه. دیگه دوستا که مرمینگرنه تا آخر ویدیو قدزمو باشین. دیگه اولنا بارش زمستو است که امشب بارده. دیگه هوا هم یخ شده رئیس روز خودونشون خبر هستن که کویته در بلندی جای واقع است و کوهستانی علاقه. دیگه اینجا یخی زیاد میشه، موسم بسیار یخ میشه، بعض وقتا -9 یا -8 یخی بله -8 نو دام است. دیگه همونطور که گفتم پیشتر که بعد از بارش آب بندیش میشه روی دروی خودان شما میگنین و ما موجود هستم در رود مری کالنی. برای فعلا موجود هستم روی در پای گلی دراز و شما ما را بیننده هستین از دلنواز پرودکشن. دیگه دوستا یک مشکل دیگه یه مثل که بعد از اینکه در بین شهر یا در اینجا بارش میشه برقا غیب است، برقا بالکل غیب میشه و برقش نیه. شاو که بارش شروع کرد دانه دانه مبارد نم مبارد بارش هم شروع کرد همزو وقت که برقا رفته دیگه برقا اسپاس نم ده و دی شاوم که ساعت 11 بجه که رفته بوده تا صبح 7 بجه برقا نبود. دیگه اینی کلانترین مسئله از شهر است و از این کدام کلام مسئله ایه مثل که وقتی که کم یخی میشه خصوصا در زمستو دیگه گیسا هم موره گیس اجنیه بین شهر گیس هم بالکل پریشر شکم است که قابل استعمال اجنیه که مردم رو استعمال کنه، یک دیگ کنه یک چای کنه. دیگه مردم در کویت شهر مجبور میشه که بلده خود سلندر گیس بگیره تاکه همو ضروریت های روز خود پورا کنه. و بعض دوستا بخی کلان سلندر را میخوره تاکه همو زمستون شر بس کنه، چون که خبر است که بالکل گیس تقسیم و نامونشان چیز نیسته. در حالی که خود کویت شهر مختلف جایش گیس است و از این ذخایر پور است، لیکن بدقسمتی اینجا است که کویت شهر را غریب نگاه کرده و هیچ چیز بلده خود چی نمونه. بلده دیگه شهرهای پاکستان نیمونه و بلده دیگه ممالک نیمونه از اینجا. دیگه از اون لحاظ بلده خود کویت شهر که تمام ذخایر اینجا موجود است، هیچ چیز بالکل همیشه معلوم است که اینجا چیز نیه. خود چه غریب است، در حالی که تمام چیز داره لیکن غریب نگاه کرده. صبح خیر داری دیگه دوستا بلدهشم قصه کنم که کم پیش ماریم سر رود مری کالنی. بس بخیر
شما روی کرانی رو نشان میدم که اونجا چطور بوده او موسیقیات بوده نبوده دیگه. قد از ما باشیم و سر صبح دوستا که صبور میشن ما کوچه خوردوم و بلی مختلف رودا لیڈیای کوچه است که کوچه خریداری مونه روی دروی شما میگرنین دیگه دوستا هم تا قصه است دیگه. جان بخیر. دوستامو تو که گفتم که لایتانی است مردم مجبور است تا که برای کاربار خو جنریتر وغیره کرا کنه و کارای پیش ببره که بارش شد گایس هم غیب است و گایس و برق هر دوی چی غیب میشه دیگه. بسیار سخت است برای مردمی که کاربار داره به این شهر، اونا مجبور میشه که جنریتر دفع کنه و کاربارای پیش ببره و همینطور که گفته بودم که آو بند میشه روی درویش ما میگنین که کاکای درم قدی ویپرز زده رایسته تا که آو رو بندشی ختم کنه و روی درویش ما میگنین اینجا دونه تندور مسته آو زیاد اینجا بند میشه خصوصا از مختلف گلیامه و همینطور از بله روی کرانی کیل میشه ای آو دا اینجی جنت میشه دیگه. پالیش اسکولی تیموری است و ناگفتنم نه دوستا کلان مسته دیگه یه مسته درو که کسایی که کار مونه مزدور کار است یا روزنکار است اونا دی زمان کسته دمزی اخی سر صبحگاه برو میشه تا که باید دا این سرفلکای ساچنه اگو رقم کار پیدا کنه ایدروی خودروش منگرنن دیگه. دوستا همیتر که گفتم بله روز آو بندیش مونه مامزبت از بله خیشت پای خیشت تیر میشه دیگه. کارمندام کسی سر صبحگاه دیگه تو خنین کسایی که کار نداره اونا را اگر کار است پیش کار ببرین بخاطر که بعد رسمی حالی جور شده که هر کسی که ٹھیکدار است یا کار داره اونا کسی شش و مو شنیختای خوره مو بره سری کار دیگه. اگه نفر اگر دا این شنیخته نداشته باشه معنیشی است که او کارم نداره. انشالله تا دیگه برنامه را خداحافظ شم، وقتم خوش و زیاد شم نره که دلنواز پروڈکشن را سبسکرایب کنین بله یوتیوب و وایس آف هزاره نیوز را بله فیسبوک فالو کنین و السلام خداحافظ.